اگه به آشپزی خونگی علاقه داری بیا که میخوام با یکم مرغ و گوشت چرخ کرده یه غذای خیلی خوشمزه بهت یاد بدم که مطمئنم جز غذاهای همیشگیت میشه. 2 عدد پیاز متوسط رو با قسمت ریز رنده میکنیم. آب پیاز رو با صافی یا با دست کاملا میگیریم. نصف یک سینه کامل مرغ رو که حدوداً 300 گرم میشه به تکه های مکعبی کوچیک‌تر برش میزنیم. سینه مرغ خرد شده رو داخل غذا ساز میریزیم. اگر دوست دارید هر هفته با غذاهای جدید و خوشمزه سفره‌هاتون رو رنگین‌تر کنید، کانال آشپزی اصیل رو سابسکرایب کنید. سینه مرغ خرد شده رو داخل غذا ساز یا چرخ گوشت میریزیم. در این حد پوره میکنیم. حالا پیازهای رنده شده، 1/3 لیوان ماست، 100 گرم گوشت چرخ کرده، 1 عدد تخم مرغ، نصف قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری سرپر آرد نخودچی و 1 قاشق چایخوری سرصاف نمک اضافه میکنیم. حالا همه مواد رو دوباره با هم خوب پوره میکنیم. دوستان عزیزم، برام جالبه بدونم شما از کدوم شهر یا کشور ویدیوهای ما را تماشا میکنید. لطفاً برام در کامنت ها بنویسید. در نهایت باید به این صورت در بیاد. خب من مقداری برنج آب کش شده دارم که با زعفران دم کرده مخلوطشون کردم. کف یک تابه 2 درب رو 3 قاشق غذاخوری روغن میریزیم. اگر در این مرحله برنج رو با 1 زرده تخم مرغ مخلوط کنید و بعد کف تابه پهن کنید خیلی بهتره. من تخم مرغ بیشتری در دسترس نداشتم. حالا 2 قاشق غذاخوری زرشک رو که با 1 قاشق چایخوری شکر کمی سرخ کردم روی برنج ها میریزم. به طور یک نواخت پخش میکنم. حالا مواد گوشتی رو کم کم روی زرشک ها اضافه میکنم و پهن میکنم. ضخامت مواد گوشتی باید حدود 1 سانتی متر باشه. روی مواد گوشتی رو کاملا صاف میکنیم. حالا با 1 کاردک یا لیستک چرب شده مرزهای عمیق طولی روی مواد گوشتی ایجاد میکنیم تا به صورت کباب کوبیده در بیاد. درب تابه را میبندیم و حدود 2 تا 3 دقیقه روی شعله ملایم گاز قرار میدیم. وقتی مواد گوشتی کمی خودشون رو گرفتن در تابه رو باز میکنیم و مقداری زعفران دم کرده اضافه میکنیم. درب تابه را میبندیم و حدود 40 دقیقه دیگه با شعله بسیار ملایم زمان میدیم تا برنجمون دم بکشه و تحریک بگیره. وقتی دور برنج و کباب ها طلایی شد مقداری روغن روی کباب ها میریزیم، بعد تابه رو برمیگردونیم. خطوطی که ایجاد کردیم مشخصه. از روی همون خطوط کباب ها رو از هم جدا میکنیم. این هم از یک کباب تابه‌ای که با ته‌دیگ زعفرونی ترکیب شده. چی از این خوشمزه تر؟ امیدوارم که بپزید و لذت ببرید.